نقش شاهزاده رضا پهلوی در شکست جمهوری اسلامی در سیرک انتخاباتش چه بود؟ آیا آنگونه که برخی از تحلیلگران ملیگرا مدعی هستند نقش شاهزاده رضا پهلوی نقشی محوریت بوده است؟ آیا نه ملت به جمهوری اسلامی بله محکم ملت به شاهزاده رضا پهلوی است؟ این موضوع این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. چند روز پیش قبل از دور دوم سیرک انتخابات ریاست جمهوری در ایران، حامد شیبانی راد دبیر نخست حزب ایران نوین در یک فایل ویدیویی مدعی شد که شاهزاده رضا پهلوی نقش مهمی داشتند و اون نهی که مردم در دور اول به جمهوری اسلامی گفتن یک آری محکم به شاهزاده رضا پهلوی است. این گفته و این تحلیل منتقدینی داشت در رسانه ها و در سوشال مدیا که در این قسمت از برنامه وضعیت قرمز به این موضوع خواهم پرداخت. اول صحبت های حامد شیبانی راد رو میشنویم. به سمت خرابکاری شرافتمندانه بریم و به سمت فعالان مبارزه با جمهوری اسلامی. در این بین کار گروه‌های سیاسی و افراد سیاسی مثل حزب ایران نوین هم مهم هستش و ما هم باید به وظیفه خودمون عمل بکنیم. ما شما رو تنها نخواهیم گذاشت و بیشتر از این با شما صحبت خواهیم کرد از روش مبارزه با جمهوری اسلامی، از سناریوی پیروزی و از آینده. در صورت بدونید که این نگفتن به جمهوری اسلامی آری گفتن به ایران گرایی است، آری گفتن به شاهزاده رضا پهلوی است که به خوبی تونست این سیرک انتخابات رو در برابر جمهوری اسلامی و دستگاه‌های پروپاگانداش و نیروهای مختلفش هدایت بکنه و به اون جایی برسونه که قاطع مردم هم از این واژه استفاده بکنن، هم مشارکت بکنن در این کمپینی که به نوعی میخواد نشون بده که ما همه با هم هستیم. ما با این آری گفتن به شاهزاده رضا پهلوی، آری گفتن به ایرانگرایی، آری گفتن به مبارزه فعالانه با جمهوری اسلامی و همه با هم بودن و اون همبستگی ملی که داریم، فردا هم یک بار دیگه نشون خواهیم داد که مسیر سرنگون جمهوری اسلامی اگرچه با مشکلات و موانعی همراه است اما به راحتی قابل دست یافتن است. من با نخبه گرایی مخالفم. من بر این باور هستم که جهان نخبه گرایی تمام شده. نخبه ملت هستند. این ملت هستند که باید تصمیم بگیرن در فردای سرنگونی و براندازی جمهوری اسلامی چه حکومتی رو میخوان. ملت به باور من آگاه، دانا و هوشیار هستند. برای همین واسه تحلیل این موضوع و به خاطر اینکه یک طرفه به قضاوت، تحلیل یا هر چیزی نرفته باشم، از خود مردم پرسیدم، از شما پرسیدم. در دو بخش، یک بخش کسانی که ساکن ایران هستند، یک بخش فعالینی که و شهروندان پرسشگر و سیاسی که خارج از کشور زندگی میکنن. از اونها خواستم که چند پرسشی رو که مطرح میکنم بهش پاسخ بدم. پرسش من این بود، یعنی پرسش های من در واقع این بود که نقش شاهزاده رضا پهلوی در شکست سیرک انتخابات چگونه بوده؟ آیا میتوان مدعی شد که بخش عظیمی از ایرانیان داخل و خارج از کشور که در سیرک انتخابات شرکت نکردند به خاطر شکست تفکرات اصلاح طلبی و عمومیت تفکرات ملی گرایانه است؟ دیگر شخصیت‌های مدعی در اپوزیسیون کجای این پیروزی ملی ایستادند؟ این سه تا پرسش رو من در اختیار تعدادی از شهروندان ساکن ایران و خارج از کشور گذاشتم. گفتم حالا اگر بیرون از ایرانی‌ها رو بذارم، فرقه جنون میگن که فقط که نمیدونم کسانی که طیف خودشون هستند رو پوشش داده. در نتیجه من داخل اینستاگرام خودم یک استوری گذاشتم، گفتم آقا هر کس در سیرک انتخابات شرکت نکرده است و تمایل داره که بیاد در این برنامه‌ای که من میخوام بسازم شرکت کنه، دایرکت بده تا سوالات رو در اختیارش بذارم. تعداد خیلی زیادی واسم فایل تصویری و صوتی فرستادن که تعدادیش رو انتخاب کردم، به خاطر اینکه اگه میخواستم میتونستم قشنگ 8 تا 9 تا برنامه با فایل هایی که شما ارسال کردید بسازم. قاعدتا این نقدها خواهد بود که نمیدونم کسانی که تفکرات ملی گرایانه یا طرفدار سیستم پادشاهی هستن مخاطب تو هستن. به هر حال من وظیفم این بوده که عمومی اعلام بکنم، عمومی اعلام کردم. در طول برنامه به گفته های 2 نفر که از دوستان صمیمی من هستند و نقد به این تفکر و به این گفته حامد شیبانی که من شدیداً باهاش موافق هستم با این گفتش داشتن خواهم پرداخت. در اول صحبت های مردم که ملت هستند. ما اگر داریم تحلیل میکنیم، اگر داریم فعالیت سیاسی میکنیم، اگر داریم برنامه سازی میکنیم، هر کاری که داریم میکنیم برای ملت داریم میکنیم. در نتیجه به باور من
ملاک باید خود ملت باشند، خود مردم باید بیان صحبت بکنن. در نتیجه آقا بخش هایی از فایل هایی رو که خود مردم در اختیار من گذاشتن، برای من فرستادن، برای مجله تصویری سینما رکس فرستادن رو در این برنامه استفاده خواهم کرد. اگر کسی خلاف این گفته ها رو فکر میکنه و دوست داشته باشه، اون هم میتونه بیاد در مجله تصویری سینما رکس شرکت کنه، با یکدیگر گفتگو کنیم، یا اینکه با دیگر شهروندان ساکن و خارج از ایران روبروی یکدیگر میذارمشون با هم دیگه مناظره بکنن. اصلا چیز بد و سخت و دشواری نیست. بشنویم گفته ها و نظرات ملت ایران که قرار آینده ساز باشن و فردای ایران رو قراره خیلی مشتی و استوار درست بکنند. از آن روزی که رژیم ضد ایرانی جمهوری اسلامی با کمک ابرقدرت‌ها و چپ‌های طرفدار شوروی به قدرت رسید، اقتصاد و امنیت و روابط بین‌الملل ایران فاجعه بار شد و ملت ایران به ویژه جوانان به علت فشارهای حکومت یا مهاجرت کردند یا به مبارزه علیه ظلم رژیم برخاستند و در این راه با مقایسه دوران پادشاهی و جمهوری اسلامی دریافتند که باید بر این ظلم خاتمه دهند و آزادی خود را دوباره بازیابند. در پی مبارزات 40 ساله این بار تصمیم گرفتند بنا به درخواست شاهزاده رضا پهلوی در انتخابات فرمایشی از پیش ساخته شده شرکت نکنند و در نهایت با رأی ندادن این رژیم را به چالش بکشند و جهانیان را هم از این چالش آگاه کنند که آگاه شدند. به امید پیروزی ملت بزرگ ایران. بعد اینکه به نظر من بیشترین سهم و شاهزاده داشت، اول از همه به خاطر ثبات خودش تو این 40 خورده سال و نشون دادن اینکه چقدر براش ایران و تمامیت ارضی ایران مهمه و منافع ایران، و به خاطر تمام اینا حاضر شده با هر کسی کار کنه، با هر کسی سر یه میز بشینه، حتی اگر به اعتبار خودش لطمه بزنه، حتی اگر همراهان خودش پادشاهی خواهان قدیمی ازش برنجن. فقط براش ایران مهمه. این مرد از پدر و پدر بزرگی میاد که تمام روزا فقط به ایران فکر میکردن. در رابطه با اینکه اصلاح طلبی شکست خورده یا ملیگرایی بیشتر شده، من فکر میکنم ملیگرایی بیشتر شده. اول که به خاطر خدمات خاندان پهلوی که بیشتر روی سمت ملیگرایی دست گذاشته بودن و از همه و بعدش اینکه اون تفکر وطن جهان وطنیش شکست خورد. اون تفکر جهان وطنی که ما به جای اینکه به ایران فکر کنیم به جای دیگه باید فکر کنیم، از بین رفته تو مردم ایران. تو خودت میدونی من ایران زندگی نمی کنم، 4 ماهه که ایرانم، ولی این قضیه در خارج نشین ها هم خیلی بیشتر شده. البته من کاری به اون چپی های دشمن ایران ندارم و در رابطه با اینکه کیا مدعی اپوزیسیونن و در این انتخابات و رأی ندادن چه کاری انجام دادن، به نظر من هیچ کاری انجام ندادن. حتی خیلی هاشون یواش از بغل رأی دادن. تمام این کارشناس های دوزاری که می آوردن توی BBC یا اینترنشنال مثل فرخ نگهدار رفتن رأی دادن. فیلماش هست. ولی به نظر من بیشتر این کار رو کسایی مثل با که مدعی نیستن، مثل شاهین نجفی و علی کریمی انجام دادن و این مهرشون و اینکه چقدر ایران رو دوست دارن و چون ایران رو دوست دارن شاهزاده‌شون رو دوست دارن و خاندان پهلوی رو دوست دارن. من هیچ وقت رأی ندادم. حالا الان که 4 ماه ایرانم، قبلش هم هیچ وقت رأی ندادم. شناسنامه‌ام سفیده. افتخار میکنم به این قضیه.
دمت گرم کاکو. درود میفرستم خدمت هموطنهای عزیزم داخل ایران، خارج ایران. خیلی زحمت کشیدید تو این 2 دوره سیرک. بچه‌هایی که خارج از ایران تلاش کردن برای رسواسازی مزدورای جمهوری اسلامی که خودشون تو بهترین امکانات و رفاه کشور پادشاهی مثل لندن زندگی میکنن و حالا همه جای دنیا. خیلی خوب بچه‌ها کار کردید، خسته نباشید. مردم شریف ایران که با یک نه قاطع تو 2 مرحله سیرک شرکت نکردن، صدای شما خیلی بلند بود. این نه به همه جای دنیا من فکر میکنم فراگیر بود و صداش رسید و جا داره تشکر کنیم از شاهزاده رضا پهلوی که تونست این مدیریت مردم و عهدی که مردم به نظر من با شاهزاده رضا پهلوی بستن خیلی چیز مهمی بود که خیلی به چشم می اومد. یکی از علتهای موفقیت این حرکتی که اتفاق افتاد همین بود که من فکر میکنم که دیگه اشخاص دیگه‌ای که مدعی اپوزیسیون هستن نبودن و اکثرا من فکر میکنم بغیر از حالا اسمشو بذاریم جامعه پادشاهی خواهان اکثرا رفتن رأی دادن. یعنی اون چیزی که من خودم از نزدیک دیدم، فدایان خلق، مجاهدات، جمهوری خواه، همه رفتن رأی دادن. کارکنهای BBC و خیلی کسای دیگه، اونایی که انتظار نداشتیم و مدعی اپوزیسیون نمودن. و یکی از علت موفقیت همین بود که این کار به نظر من سردمداریش، هدایتش، همه اینا با شاهزاده رضا پهلوی بود و خیلی خوب جواب داد و نسل ما راه خودش رو پیدا کرده. ما ادامه رو نسل بچه‌هایی هستیم. جاوید نامامون تو ایران، مجید رضا نهنورد، سارینا، نیکا شاکرمی، مهسا امینی و همه بچه‌ها. خدا نور. ما راه اون بچه‌ها رو میریم. هدف ما انتخاب شده است. ما ملیگرا هستیم، چیزی که فکر میکنم بزرگترین دشمن خمینی بود که تو سخنرانی اولش گفت ما آدم ملیگرا نمیخوایم، ولی ما هممون ملیگرا هستیم. و یه تشکر خیلی خیلی ویژه میکنم از خاندان پاک ایرانساز پهلوی. پاینده ایران، جاوید شاه. اول نقش شاهزاده در شکست این سیرک انتخابات که من نقش شاهزاده رو بسیار بسیار نقش بزرگی میدونم. شاهزاده به علت اقبال بسیار بزرگی که دارن، اعتمادی که از مردم جذب کردن و پرونده که پشت سر خودشون دارن، پرونده دوران طلایی پهلوی، نقش به سزایی دارن و مردم به فرمان ایشون گوش دادن به نظر من و من نقش ایشون رو بسیار برجسته میبینم. سوال دوم که از من پرسیده شده این هست که آیا ما میتونیم این استنتاج رو بکنیم از این سیرک انتخابات که مردم از اصلاحات گذشتن و ملیگرا شدن؟ البته جواب من هست البته. مردم اصلاحات رو از سال 88 تست کردن و دریافتن که در دورانی که اصلاحات بود اقتصاد بدتر شد، خفقان بیشتر شد، کشتار بیشتر شد، اینترنت بیشتر سانسور شد و زندگی آنها نه تنها پیشرفتی نداشت که بلکه بارها و بارها و بارها بدتر شد. و یه اصطلاح بسیار عامیانه رو من دوست دارم اینجا استفاده بکنم که سگ زرد برادر شغال هست و اون شعاری رو که دادن مردم ایران دادن که اصلاح طلب، اصولگرا، دیگه تموم ماجرا. و من به شدت ملیگرایی رو در مردم دارم میبینم. شما فقط به جاویدنامان ما توجه بکنید. تتوی دست مجید رضا رهنورد، خانم نسرین شاکرمی، مادر نیکا شاکرمی که پرچم دختر زیباش رو برداشته و اینستاگرامش رو ببینید میبینید که از چه پست هایی میذاره، فقط پست از شاهزاده و پهلوی میذاره و تاریخ ایران. اینستاگرام بسیاری از این جاویدنامان رو شما اگر نگاه کنید مثل محمد حسینی میبینید که اونجا تبلیغ محمد رضا شاه فقید رو میکرده و رضا شاه و افسوس و حسرت میخورده. سوال سوم رو بخوام جواب بدم که نقش دیگر افراد اپوزیسیون رو، من به هیچ وجه نمیخوام توی این سال خودم رو سانسور کنم. در حقیقت بعد از همبستگی که اتفاق افتاد و منشور، من هیچ اپوزیسیون هرگز نمیبینم. افرادی رو که در اون
گروه قرار گرفتن، ضد ملیگرایی، مزدوران صادراتی و ترمز انقلاب و اتحاد به همزن میبینم. حتی عده‌ای از اونها رو مزدوران اصلاح طلب میبینم و به این دلیل اصلا دنبالشون حتی دیگه نمی کنم که ببینم که در این رابطه چیزی گفتم، ولی وزنشون رو بالکل برای من از دست دادن. بر شما محمد تنگستانی عزیز و همه مردم وطن پرست ایران، به خصوص شاهزاده رضا پهلوی، و تبریک بابت شکست مجدد جمهوری اسلامی در سیرک انتخابات. اگر بخوام از نقش شاهزاده رضا پهلوی در رابطه با این شکست مفتضحانه جمهوری اسلامی صحبت بکنم، باید به در واقع نقشه اساسی که از نظر من ایشون سالیان سال دارند ایفا میکنند در قالب پادشاه قانونی و ولیعهد سابق و اون صداقتی که ایشون همواره توی گفتارشون و توی رفتارشون داشتند و استمرار در مبارزه‌ای که سالیان سال دارن با جمهوری اسلامی میکنن با وجود تمام فشارها. و سومین چیزی که میتونم بهش اشاره بکنم، نقشی که ایشون در جامعه ما، خصوصا جامعه جوان ما دارند در رابطه با اینکه مردم چگونه از اصلاح طلب‌ها گذشتن. مردم به این نتیجه رسیدن که دیگه فرقی نمیکنه اصلاح طلب باشه یا اصولگرا باشه، قدرت حاکم جای دیگه است و رئیس جمهور یک تدارکاتچی بیشتر نیست و اگر هم بخواد کاری بکنه عملاً کاری از دستش بر نمیاد. در رابطه با این نقش اپوزیسیون در این اتفاقات اخیر، ببینید من خودم شخصاً وقتی که با دوستانمون و کسانی که مسائل جاری مملکت براشون مهمه صحبت میکنم، صحبتی از اپوزیسیون دیگه نمیشه. اصلا کسی به اینها فکر نمیکنه، تنها به این نفر فکر میکنن، شاهزاده رضا پهلوی. همه آرزوی موفقیت و سلامتی برای ایشون دارن و همه چشم امیدشون بهشونه. بس سلام و درود به محمد تنگستانی عزیز و میهنان عزیزم. نقش شاهزاده رضا پهلوی نقش خب خیلی کلیدی بوده توی تحریم سیرک انتخابات. از اونجایی خب همین واژه سیرک انتخابات رو خود شاهزاده ترندش کردن، ولی خب به نظر من بیشتر نقشی که داشتن، یعنی اون نقش عملی و حالا استوار بودنشون توی این 40 چند سال 45 ساله که نقششون رو پررنگ میکنه، وگرنه حالا بیانیه رو که هر کسی هم میتونه بده. به نظر من در عملشون ثابت کردن که این سیرک انتخابات نتیجه‌ای نداره و اصلا کلا فقط به حیات جمهوری اسلامی ادامه میده، یعنی باعث ادامه حیات جمهوری اسلامی باعث بقاشه. و راجع به اصلاح طلب‌ها هم خب میشه گفت تقریبا کاملا شکست خوردن. کامل نه، ولی خب تا حد زیادی، چون هنوز می‌بینیم که بعضیا میافتن توی دام اصلاح طلب‌ها حالا اثر ناچاری یا هر چیز دیگه، ولی خب بیشتر جامعه اینا رو شناختن و فریبکاریشون رو تشخیص دادن، میدونن که چه انسان‌های فریبکاری هستن. و راجع به نقش بقیه اپوزیسیون هم خب نقش نمیشه گفت نداشتن، ولی خب پررنگی نقشی که شاهزاده داشتن نبوده و تفکرات ملیگرایی هم خب یکی از تفکراتی است که خیلی همه‌گیرتر شده نسبت به قبلا تو جامعه، ولی خب تفکر ملیگرایی به تنهایی باعث نشده که مثلا ملت نرم رأی بدن. خب در کنارش ناامیدی هم بوده دیگه، شاید مثلا طرف ملیگرا نباشه، فقط زندگیش براش مهم باشه که بخاطر یه زندگی خیلی عادی داشته باشه که خب جمهوری اسلامی آتش حساب گرفته و شاید بخاطر همین تفکراتی فقط رفته، ولی خب گسترش خیلی داشته تفکرات ملیگرایی توی علل خصوص نسل جدید. با سلام، من از شیراز مزاحم میشم و از قبل معلوم بود بسیاری از اپوزیسیون پیک جمهوری اسلامی همه حرفاشون در جهت اهداف جمهوری ننگین اسلامی هست و فقط شاهزاده رضا پهلوی بودن که موضع قاطع و مشخص رو اعلام کردن برای تحریم انتخابات و پیرو صحبت ایشون ما و بسیاری از دوستانمون در انتخابات در سیرک انتخابات شرکت نکردیم. با تشکر از شما.
درود بر ایران. آیا اینکه افکار متحجرانه اصلاح طلبانه در ایران شکسته شده؟ جوابی داره یک آریه خیلی محکم. بله، شکسته شده و صدای شکستنش انقدر رسا بوده که خامنه‌ای هم اون رو شنیده. در غیر این صورت هیچگاه اون نمی اومد مهله‌ای رو که در زبالدان حکومت بوده محمد جواد ظریف رو دوباره به بیرون بکشه و در این سیرک انتخاباتی به بازیش بده. در همین زمان پیغام مدبرانه رضاشاه دوم که از مردم خواست که در این سیرک انتخاباتی شرکت نکنند چنان به جا بود و مردم با شرکت نکردن در این سیرک انتخاباتی دوباره مشت محکمی بر دهان این حکومت زدن. و اینکه آیا افکار ملی‌گرایانه در ما ایرانیان رشد کرده؟ دقیقاً جوابی داره آریه محکم. بله، افکار ملی‌گرایانه در ما ایرانیان شدیداً رشد کرده. اون روزی که مردم ایران در یک استادیوم همه با هم فریاد زدن رضا شاه روحت شاد، کودک خفته ملی‌گرای ما بیدار شد و این کودک چنان رشدی رو داره، با خصوص در این 2 سال اخیر که الان یک جوان برومند شده و جلوی رشد این جوان برومند رو دیگه نمیتونی بگیری. اون روزی که مجید رضا رهنورد رو اعدام کردن، جوانی که نه رضا شاه رو دیده بود و نه شاهنشاه، اما پرچم شیر و خورشید رو بر روی دستش حک کرده بود، اون یعنی ملی‌گرایی، اون یعنی وطن دوستی، اون یعنی ایران دوستی و اون یعنی افکار ملی‌گرایی ما ایرانیان که رشد کرده. و این جوان برومند رو نه تنها خامنه‌ای بلکه گنده تر از خامنه‌ای هاشم نمیتونن دیگه جلوی رشدش رو بگیرن. درود بر ایران. درباره سیرک انتخابات که راه افتاد، به نظر من و به شخص من بزرگترین تاثیرگذاری و بزرگترین عامل این اتفاق که سیرک انتخابات شکست خود شخص شاهزاده رضا پهلوی بود و مردم شریف ما به این باور و به این نتیجه رسیدن که جمهوری اسلامی دیگه تموم شده، شخص علی خامنه‌ای دیگه تموم شده. مردم ما دیگه به هیچ شخصی، چه اصولگرا باشه، چه اصلاح طلب باشه یا چه هر شخص دیگه که باشه، دیگه اعتماد ندارن. علی خامنه‌ای و شخص جمهوری علی خامنه‌ای و شخص علی خامنه‌ای و جمهوری اسلامی هم میدونن که مردم دیگه این حکومت رو نمیخوان. این حکومت شکست خورده. به غیر از 3-4% اون مردمی که خودم همه مردم ما میدونیم دیگه عوامل رژیم، مزدوران رژیم، جیره بگیران رژیم بودن که اومدن پای صندوق رای و با هوچیگریه که انجام دادن، مثل گذشته که اون آرشیو میکردن میذاشتن پای تلویزیون، خواستم مردم ما رو گول بزنن. ولی مردم ما نسبت به گذشته خیلی آگاه‌تر شدن، خیلی عاقل‌تر شدن و مطمئن باشید با کمک شخص شاهزاده رضا پهلوی و با کمک مردم ایران جمهوری اسلامی شکست می‌خوره و ما شاهد بازگشت شاهزاده رضا پهلوی خواهیم بود. مردم ما به این باور رسیدن که بغیر از شخص شاهزاده رضا پهلوی، بغیر از شاهنشاه، بغیر از حکومت خاندان پهلوی هیچ راه نجاتی برای عبور از این بحران نداریم و تنها خاندان ایرانساز پهلوی میتونه ما رو از این بحران، ایران از این بحران نجات بده. ممنون. همینطوری که شخص شاهزاده رضا پهلوی فرمودن، همه ما مردم ایران باید دست به دست هم بدیم، اتحاد داشته باشیم، با هر نوع فرهنگ سیاسی، اقتصادی، تفکری باید متحد باشیم، اتحاد داشته باشیم و تا بتونیم در کنار هم جمهوری اسلامی رو نابود کنیم و علی خامنه‌ای و مزدورانش از ایران با امید آزادی ایران، پاینده ایران تا ابد جاوید شد. درباره نقش شاهزاده رضا پهلوی در شکستی که رژیم در سیرک انتخابات کنونی متحمل شد ساعت‌ها میشه صحبت کرد و از خودشون نقل قول آورد، اما بخوام خیلی خلاصه عرض بکنم، باید گفت که افرادی هستند که بعد از 1401 یا کمی بیشتر از اون اومدن ادعای اپوزیسیون شدن میکنن، ادعای گذار از رژیم و برانداز شدن میکنن و صندوق رای رو اصطلاحاً تحریم میکنن. اما این افراد کسانی بودند که در انتخابات‌های پیشین رژیم نه تنها رأی دادن، نه تنها فعالیت مستمر داشتند در 84، در 88، در 92، در 96، بلکه نقش اساسی داشتند در ترغیب کردن جامعه‌ای که بعد از جنبش سبز و بعد از 88 اعتمادش رو داشت از دست میداد به صندوق رای رژیم و داشت رو برمیگردون و این افراد بودند که جامعه رو متقاعد کردن، جامعه رو هل دادن به سمت باز دوباره برگشتن به سمت صندوق رای رژیم. حالا همین افراد اومدن ادعای اپوزیسیون شدن میکنن و
این در حالی که این کار رو میکنن لگد میزنن به فردی که از روز صفر این رژیم اومده وایساده گفته که این رژیم دموکراتیک نیست و صندوق رأیش رو باید تحریم کرد، باید ازش عبور کرد، گذار کرد رژیم سرنگون بشه و صندوق رأی رفراندوم آزادی برقرار بشه که مردم بتونن با قدرت سیاسی واقعی خودشون تعیین سرنوشت خودشون رو انجام بدن، نوع حکومتشون رو و حاکمینشون رو انتخاب بکنن. در نتیجه وقتی که کسی میاد ادعای پیوستن به این جریان و تحریم و براندازی رو انجام میده، ولی به اون کسی که از روز صفر این حرف رو زده ستیز میکنه، پهلوی ستیزی میکنه، نمیشه اون فرد اعتماد کرد. و میشه گفت که اگر امروز جامعه به این نقطه رسیده که رژیم اصلاح ناپذیر است و باید ازش عبور کرد، اگر کردیتش رو بخوایم به فردی بدیم، باید به اون کسی بدیم که از روز صفر این حرف رو زده، پاش وایساده و حرفش رو تغییر نداده. اون شخص کسی نیست جز شاهزاده رضا پهلوی. با سلام و خسته نباشید. از زحماتتون توی چند سالی که برای مردم ایران کشیدید تشکر دارم و میخواستم فقط اینو بگم که ما چیزی به عنوان اصلاح طلب و اصولگران نداریم. ما یه دشمن قدار داریم به اسم جمهوری اسلامی و تلاش‌های شما و اپوزیسیونی که فقط برای رضا شاه دوم تلاش میکنه، وگرنه بقیه برای منافع شخصی خودشونه و به خاطر همین تمام اونهایی که طرفدار رضا شاه هستن هیچ کدوم تمایلی به این که بخوان حتی برن رأی سفیدم بندازن و هیچ کدوم از کسایی که من سراغ دارم به قدر تعصب دارن روی این موضوع که حاضرن تو جمعی که هستن حرفشونو بزنن. یکی خود من نیستم، جلوشون حرف میزنم و از هیچ چیزم ابایی ندارم و بقیه هم تشویق میکنم به این که نرن رأی بدن. حالا اگر تلاش من ثمری داشت که خیلی خوشحالم، اگر نه هم که من وظیفه خودم رو انجام دادم و چی میگن کاری که وظیفم بود به خاطر مملکتم انجام دادم. با تشکر. سلام. مردم تهران، حالا ایران، فقط اگه قرار باشه تو اپوزیسیون به کسی اعتماد کرده باشن، اصلا بشناسن، فقط رضا پهلویه، فقط شاهزاده است. بقیه دارن الکی خودشونو به در دیوار میزنن. بگید اینم به بقیه کسایی میشناسید بهشون بگید خودتون الکی به در دیوار نزنید، نمیدونم مسیح و پسیح و اینا چرت و پرت. به جز شاهزاده فقط علی کریمی، فقط علی کریمی. یعنی جوری بهتون بگم که علی کریمی از شاهزاده رضا پهلوی بیشتر تاثیرگذاری نداشته باشه، کمتر نداره. تازه به خاطر حداقل به خاطر جمعیتی که دنبالش میکنن توی اینستا و توییتر و اینا شاید بیشتر هم حرفش برو باشه. منم بهتون پیشنهاد میکنم که از علی کریمی خیلی استفاده بکنید، هم تو برنامه‌تون دعوتش بکنید، هم به شاهزاده بگین باهاش میتینگ بذاره. پشیمون نمیشید، هم شما پشیمون نمیشین، هم ما مردم به یه نوعی شاید برسیم. برنیم پوفیوزا. با درود خدمت محمد تنگستانی عزیز. تنها دلیل این که من و امثال من و هم نسلای من و هم محلیای من و فامیل من نه تو دور اول انتخابات نه تو دور دوم سیرک انتخابات شرکت نکردیم فرمان رضا شاه دوم بود. ما تا قبل از این نمیفهمیدیم که رضا شاه دوم چی میگه. من و هم نسلام ما سنمون به رأی دادن نرسیده بود. الان که رسید و با گوش دادن به فرمایشات رضا شاه دوم تازه متوجه شدیم که کجای بازی قرار گرفتیم. بزرگترین نقشی که یک شخص میتونست توی آگاهی ما ایفا کنه شخص رضا شاه دوم بود. و در مورد پرسش دوم باید بگم که ما به جز رضا شاه دوم اپوزیسیون دیگه ای که داریم. همه کسایی که ادعای اپوزیسیون میکنن یا همکار جمهوری اسلامی هستن یا صادراتی هستن. تنها کسی که ما داخل ایران به عنوان اپوزیسیون جمهوری اسلامی میشناسیم شاهنشاه رضا شاه دومه. پاینده ایران جاوید شاه. درود آقای تنگستانی عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه.
اول یه تشکر ویژه از شما همه میهن پرستای واقعی بکنم که تو این 2 هفته حسابی زحمت کشیدین و سنگ تمام گذاشتین واسه رسوا کردن اون اقلیت خائنی که رفتن پای صندوق مزخرف انتخابات. به درخواست رضا شاه دوم 80% کسایی که واجد شرایط بودن تو سیرک انتخابات شرکت نکردن و این انتخابات دروغین رو تحریم کردن. نقش بسیار پررنگی تو این تحریم‌ها داشتن. به جرات میتونم قسم بخورم که ما مردم داخل به کل از جمهوری قاتل اسلامی عبور کردیم و این نظام هیچ مشروعیتی واسه ما ملت نداره. و چیزی که برام خیلی عجیبه و برام خیلی جای سوال اینه که تو این 2 هفته 10 روز این اپوزیسیون فکر که خیلی هم ادعا داشتن چی کار کردن واسه تحریم انتخابات. خانم علی نژاد، اسماعیلیون و اون چند نفری دیگه. مردم ایران نسل احمق 57 نیستن که دوباره گول بخورن و همه جوره آگاهن. تمام ستادهای انتخاباتیشون هم دیروز خالی بود. اینو کل دنیا دیگه دید از ویدیوهایی که در اومد. فقط در آخر یه تشکر ویژه بازم از همه شما و همه مبارزای خارج از کشور بکنم. پاینده ایران، جاوید شاه. محمد تنگستانی و مخاطبان مجله تصویری سینما رکس. من به نمایندگی از خانواده‌ام خواستم این پیروزی باشکوه رو به مردم شریف ایران تبریک بگم. 2 جمعه پیاپی دیکتاتور رو با تمام پروپاگاندا و رسانه‌هاش و ساندویچ‌خوراش و حتی با کمک آیت الله BBC به زانو درآوردیم. البته باید گفت این سیرک انتصابات یه نکته‌ای هم داشت و اون اینه که مشخص شد مردم ایران بیش از پیش به شاهمون اعتماد کردن و پشت این تصمیم تحریم سیرک انتصابات رژیم رو گرفتن و با حداقل مشارکت ما به دنیا نشون دادیم که این رژیم رو نمیخوایم و تنها آلترناتیومون رو شاهزاده رضا پهلوی میدونیم. فقط برای من یه سوالی اینجا پیش اومده که دشمنای ایران و ایرانی، مخالفای شاهزاده عزیزمون مثل قبل چرا نمیان بگن که مقصر تحریم انتصابات کیه، که ما با افتخار بهشون بگیم شاه ماست. الان چرا دار دسته گلبسرها، اسیها، مهتدیها نمیان مثل سابق توی رسانه‌های فارسی زبان بگن که پای میکروفون نباشید، بگید مقصر کیه؟ الان کجان؟ چرا پیداشون نیست؟ در آخرم خواستم اینو بگم خیلی از مردم ما توی مهمونی‌های خانوادگیمون، از جمع‌های دوستانمون، حتی آقای تنگستانی عزیز تو صف‌های نونوایی، حتی توی تاکسی، از سوپر محل و خیلی از مردم اینو داشتن میگفتن که دلیل تحریم سیرک رو گفته‌های شاهزاده میدونستن، نظراتشون رو شنیده بودن، حرفاشون رو شنیده بودن و به این تصمیم حتی افتخار میکردن. حرف اکثریت هم این بود شاهزاده از 40 سال پیش به ما گفته بود و ما متاسفانه بعد از 40 خورده سال تجربه تازه فهمیدیم که ایشون از همون اول درست میگفتن و اصلاح طلب و اصولگران نداره. و اینکه فکر کنم طولانی شد، خواستم تشکر کنم از خودت دوباره، دمت گرم بابت اینکه صدای ما هستی. درود بر تو، زنده و پاینده باشی. جاوید شاه. سلام. ببین اینکه هممون از یه واژه واحد در برابر این شوف استفاده کردیم باعث شد متمرکزتر عمل کنیم و بهتر بجنگیم و بهتر آگاهی رسانی کنیم که نتیجهش هم این بود که درصد خیلی کمی گوله این سیرک رو خوردن و توی دور دوم با چیزی که دیدیم تو کف جامعه دیدیم توی شعب دیدیم نهایتاً 20% توی این انتخابات شرکت کردن و آمار 50% به قطع بهت میگم که یه دروغ محضه. و یه چیزی هم که بهت بگم با قاطعیت بهت میگم از اطلاعاتی که توی جامعه دارم بهت میگم از همین 20% تخمینی هم فقط 5 تا 7% نهایتا طرفدار نظام بودن، باقی یا مجبور بودن برن رای بدن یا به خاطر ترس از لوله جلیلی بود وگرنه اصلا نظام رو قبول ندارن. در مورد چرایی شرکت نکردن ملت توی سیرک انتخابات بهت بگم قطعا تفکرات اصلاح طلبی شکست خورده و برای مردم واضح شده که نه تنها دروغگوترین و کثیف‌ترین طیف سیاسی داخل ایران هستن
که اتفاقا اینها بیشتر از اصولگراها به بقای این رژیم جنایتکار کمک کردن و بهشون اضافه تزریق کردن. اما اصلی ترین دلیل اینه که ملت از این رژیم متنفرن، اینا رو نمیخوان، اینا رو به هیچ طریقی نمیخوان، نه اصولگراشو نه اصلاح طلبشو، اصلا نمیخوان و میدونن که هر رأی که توی صندوق بندازن یعنی رأی دادن به بقای رژیم آخوندی و خب این چیزی که نمیخوایم. ما نه به جمهوری اسلامی هستیم و الان تفکر غالب توی جامعه ایران تفکر ملت در برابر تفکر امته، تفکر تمدن بزرگ، فرهنگ کهن آریایی و بقیه شخصیت‌های اپوزیسیون برای بایکوت اینستی کاری جز چند تا توییت خشک و خالی نکردن. اصلا باید گفتش که بار اصلی تبلیغات و آگاهی رسانی به دوش بچه‌های ملیگرا بود، چون خیلی از رسانه‌ها به جای بایکوت محسوس و نامحسوس برای نامزده سیرک تبلیغ می‌کردن و دیدیم که یه سری کارشناساشون هم حتی رفتن بهشون رأی دادن. اما صدای شاهزاده به قدری بلند و رسا هست که صدای پارازیت دیگران به گوش نمیرسه. و در آخر پیامم برای ملت آگاه ایران، این پیروزی مبارکمون باشه، اما حواسمون باشه تازه اول راهیم و باید با قدرت بجنگیم و ادامه بدیم. ما میتونیم، ما ایرانمون رو پس میگیریم و دوباره آباد و آزادش میکنیم. سلام بر محمد تنگستانی عزیز. من خودم از دوربر 35 سالمه از روز اول تا الان در هیچ کدوم از رایگیری ها شرکت نکردم و اصلا آشناییم با سیاست و اینا از طریق شاهزاده رضا پهلوی بود. تو خانواده اطرافیان همه به ایشون امید داریم، منتظریم ایشون برگرده، حمایت میکنیم از ایشون. بس دوربری ها همه تا جایی که من میدونم همه طرفدار شاهزاده هستن و از این که مردم الان به اینجا رسیدن خیلی شاید 99% تاثیر ایشون بوده تو این تحریما، این سیرک انتخابات. بقیه که جایی ندارن. این شکست اصلاح طلبی از روز اول شاهزاده بوده که پای حرفش مونده و تو هیچ کدوم از این دسته بندی ها شرکت نکرده و تنها امید ملت هم ایشون هستن. دیگه بقیه کسی نیستن. اینایی که کمپینرن و اینا همه تو به نظرم مشکلن. به قول شاهزاده خودشون، ایشون گفتن که بعضیا خودشون جزئی از مشکل هستن. به نظر من و خیلی که دوستان من، خانواده دور و بریا، به غیر از ایشون دیگه چهره شاخصی نداریم و اینا همه شانتاژ رسانه‌ای و باد کردن بعضی هست، وگرنه داخل ایران اصلا از این خبرها نیست. درود به تو محمد عزیز بابت برنامه خوبت و درود در زمیانان بابت این رسوایی که واسه این مزدورایی که خارج کشورم رای میدن رسواشون کردن و ما خیلی داخل کیف کردیم. یعنی با قدرت این کار رو ادامه بدن در مراحل بعدی هم. درود بر تو، برنامه تو پیگیری میکنیم، خیلی امید داریم به برنامه تو، مستقلی بدون سانسور و اصلا تو نقش شاهزاده رضا پهلوی و خاندان پهلوی نمیشه نادیده گرفت. جاوید شاه. درود بر شاهزاده رضا پهلوی. ایران معبد ماست، ما ایران رو پس میگیریم. تشکر. حتما که ایران رو پس خواهیم گرفت. وقتی که از فردای ایران صحبت میکنیم بدون تردید و وقتی که از انقلاب صحبت میکنیم یعنی داریم از ملت ایران صحبت میکنیم. این گفته‌های ملت ایران بود. قاعدتاً افرادی موافق یا مخالف تفکرات ملی گرایانه و بچه‌های یعنی تفکرات سامانه پادشاهی هستند که خوشحال میشن بیان صحبت بکنن. آقا فضا براتون هست، این امکان وجود داره که بیاید صحبت بکنید. بدون تردید با شما وارد گفتگو خواهم شد. این وظیفه رسانه‌ای من است که وارد گفتگو بشم. فایل یه توضیح قبلش بدم بعد بیام سراغ کامنت های خودم. کسانی که از خارج از کشور شرکت کرده بودن، من خودم ازشون خواسته بودم، فعالان سیاسی و شهروندان پرسشگری بودند که میدونستم در روزها و هفته‌های گذشته فعالیت‌های میدانی داشتن. خودم ازشون خواستم، اما بچه‌هایی که از ایران بودن من استوری اینستاگرامی گذاشتم و خواهش کردم که هر کس دوست داره بیاد. روی تعدادم این وسط شیطنت کردن، اومدن سوالا رو گرفتن بعد فحش دادن، نمیدونم سوالا رو گرفتن بعد نمیدونم جان فدای راه خامنه‌ای و اینجور چیزها گفتن که سایبری ها بودند. فایل ها خیلی بیشتر از اینها بود. همونجور که اول برنامه گفتم میتونستم ساعت‌ها در این مورد برنامه سازی بکنم. همین برنامه‌ام خیلی طولانی شده. سعی می‌کنم کامنتامو خیلی کم، یعنی خیلی فشرده و تون بگم
وقتی که بیام سراغ کامنت هم تون که برنامه رو بیش از این طولانی نکنم. این گفته های مردم ایران بود، کسانی که پهلوی ستیز نیستند، کسانی که فردای ایران رو میخوان بدون تردید افراد پهلوی ستیز و افرادی که مخالف تفکرات ملی گرایانه هستند نگاهی متفاوت تر دارند که به باور من اقلیت هستند اکثریت، و گفتمان رسمی و گفتمانی که در اپوزیسیون رسمیت داره و در جامعه رسمیت داره گفتمان ملی گرایی است. خوشحال میشم که نکته‌ای که یادداشت کردم و تونتون میگم. بچه‌ای که مخالف هستند بیان، من منعکس کننده صدای مردم هستم. کسانی که فایل ها رو فرستادن بدون تردید اگر کسی مخالف این نظرات داشت و فایلی میفرستاد استفاده میکردم و من دنبال این هستم که تولید گفتمان بکنم. گفتمان امروز گفتمان ملی گرایی است، در نتیجه تلاش میکنم که گفتمان ملی و ملی گرایی رو بزرگ و بزرگتر بکنم. این گفته ها، این نظرات مردم بود، مخصوصا بچه‌ای که داخل ایران بودند. نظرات مردم بود، نه دغل‌بازی بود، نه شامورتی بازی بود. بخشی از واقعیت جامعه است که کسانی که تفکرات چپ دارن، تفکرات اصلاح طلبی دارن یا تفکراتی مقابل تفکرات ملی و ملی گرایی دارن، به هر حال باید بپذیرند که بخش عظیمی از جامعه تفکرات ملی داره، نمیتونن بیان این صحبت ها رو بکنن. دو تا نکته کلی رو میگم، بعد میام سراغ دو تا از دوستان خودم و با نقد هایی که دوستان خودم به این گفته حامد شیبانی راد داشتن که نظر من هم همینه. پیشتر از حامد این نظر رو در برنامه هم اعلام کرده بودم و به اونها خواهم پرداخت و علتش این که چرا به دوستان خودم میپردازم هم خواهم گفت. آقا چه اشکالی داره از این که یک شخص که بخش عظیمی از جامعه قبولش داره و با عنوان اپوزیسیون و رهبر اپوزیسیون میشناستش ما بیایم بگیم پیروزه؟ این که خیلی خوبه. مگه نمیایید میگید که جهان میاد میگه که آلترناتیو شما کیه، رهبر شما کیه که ما بیایم با اون گفتگو کنیم؟ خب الان چرا مشکلتون چیه از این که بیایید بگید که آقا این خواست شاهزاده، هشتگ شاهزاده در دور قبلی سیرک انتخابات اومد مطرح، هشتگ سیرک انتخابات رو اومد مطرح کرد، این محبوبیت پیدا کرد، وایرال شد و مردم به خاطر گفته‌های شاهزاده نرفتن رأی بدن. مگر من و شما بر این باور نیستیم که فردای ایران رو پای صندوق‌های، فردای سیاسی ایران رو پای صندوق‌های رأی مشخص خواهیم کرد؟ ترس از چیه؟ این پهلوی ستیزی و این دشمنی و جنگ با شاهزاده رضا پهلوی نمیدونم چه جوری اصلا. یه وقتی که صحبت از شاهزاده میشه و اینا اصلا نمیدونم چرا کهیر میزنند. بعد چه اشکالی داره از اینکه یک شخصیت اپوزیسیون که ساخته جمهوری اسلامی نیست، ساخته و پرداخته دست اصلاح طلب ها نیست، قدرت عام مردم پشتش باشه و ما بیایم این رو مطرح بکنیم، بگیم بله این قدرت رو داره دمش کرد و کمک بکنیم که بتونیم هرچه سریعتر به فردای انقلابمون برسیم. بیام سراغ و این نکته هم بگم آقا اصلا کاری به گفته های شهروندها ندارم. این شهروندانی که فایل فرستادن کاری ندارم. بیایید در همون ایکس فارسی که خیلی هم بهش متکی هستید و خیلی هم به باور من زمین بازی سایبری ها و ارتش جمهوری اسلامی است، بیاید نگاه کنید ببینید هشتگ های سیرک انتخابات، هشتگ انتصابات، هشتگ تحریم، هشتگ نه به انتخابات، هشتگ نه به انتصابات و هشتگ انتخابات که کسانی بودن که این هشتگ ها رو مخالفین جمهوری اسلامی کار میکردن و اینا. ببینید که کدام هشتگ استفاده بیشتری شده. هشتگ سیرک انتخابات بوده. حالا کاری به اون هشتگ هایی که خود جمهوری اسلامی زد و سایبریاش و اینجور چیزها بودن با اونا کاری نداریم، در حوزه بازی و زمین ما نیست. بیام سراغ دو تا از واکنش هایی که نسبت به گفته حامد شیبانی راد بود. امید شمس و کامبیز غفوری بود. امید شمس از دوستان قدیمی من، از نوجوانی با یکدیگر رو میشناسیم، از زمانی که نوجوان بودیم در ادبیات معاصر ایران و یکدیگر رو میشناسیم. کامبیز غفوری هم که دوست دیرینه منه، سالیان سال با یکدیگر در رسانه‌های مختلف همکار بودیم، رفیق خیلی مشتی، با یکدیگر خاطرات خیلی خوب و خوشی داریم. به این دلیل که آگاه هستم که هر دو نفر اینها از من کینه به دل نمیگیرن. این روزها اصلا مد شده از من کینه به دل گرفتن. من رو کامل میشناسند و من واقف بر این هستم که هر دوتاشون انتخاب واژگان رو میشناسند، انتخاب و استفاده واژگان رو در همنشینی در یک جمله و اشراف کامل دارن. ادبیات فارسی رو خوندن. امید منتقد ادبی خیلی خوبی است. کامبیز غفوری ادبیات کلاسیک رو کامل میشناسه. جفتشون رفیق من هستن، جدا از دیدگاه‌های سیاسی که در این یکی دو سال اختلاف نظرهایی پیدا کردیم، به این خاطر که آقا من دیگه چپ نیستم. بخش عظیمی از عمرم چپ بودم، دیگه دوست ندارم چپ باشم. الان تفکرات ملی واسه من اهمیت بیشتری داره. چرا؟ چون که فردای ایران واسم مهمه. این دوتا رفیقم رو انتخاب کردم که چون واکنش به گفته‌های حامد شیبانی داشتند، به این دوتا بپردازم و
جفتشون هم کامبیز غفوری و هم امید شمس میدونن که آدم بی‌انصافی نیستم. به هر حال امید بنا به آخرین مکالمه‌ای که با یکدیگر چند سال پیش داشتیم، اون تز دکترایی که داشت میداد، بخشی از اون تز دکتراش که در حوزه سانسور و آنتی سانسور بود، بنا به گفته خودش بر اساس کارهای تحقیقاتی بود که من در این 12-13 سال کرده بودم و مصاحبه‌ای بود که در حوزه سانسور یعنی سانسور و مبارزه با سانسور کار کرده بودم. در نتیجه هم من نسبت به اطلاعات اونها آگاه هستم، به تفکرات این دو رفیقم آگاه هستم، هم این دوتا میدونن که من چگونه کار میکنم و اگر چیزی اشتباه باشه کل دنیا هم بگن اشتباهه و من بر این باور نباشم بگم درسته و نیستم میگم درسته و اگر عکس این باشه همون گونه خواهد بود. در نتیجه هر چقدر که رادیکال باشم افراطی نیستم و امید و کامبیز میدونن که چگونه فکر میکنم. واسه همین به دو تا پستی که امید شمس و کامبیز غفوری در ایکسشون گذاشتن خواهم پرداخت. امید شمس این پست رو در ایکس خودش در واکنش به حامد شیبانی راد نوشته. در جمله اول میاد میگه که این ویدیو و این پست پایان سیاسی حزب ایران نوین است. نگاه کن امید جان، اصلا پایان سیاسی حزب ایران نوین نیست. هر کس میتونه تحلیل داشته باشه، هر کس میتونه نگاه داشته باشه، اصلا کاری هم به نگاه، گفته ها و فریادهای مردم که حالا تو نمیخوای بشنوی یا اینکه تو صدای بخش دیگر رو داری میشنوی، بر این باور هستی که اون بخش اکثریت هستن و من خلاف تو فکر میکنم، دارم واقع بینانه تر نگاه میکنم به این خاطر که ارتباطم با کف جامعه بیشتر و بهتر و درستره. اصلا همچی چیزی نیست. حامد شیبانی راد به عنوان یک فعال سیاسی، به عنوان دبیر نخست یک حزب اومده یک نظری رو اعلام کرده که فقط نظر حامد نیست، نظر من روزنامه نویسم هست، نظر خیلی های دیگر هست، نظر مردم عادی، از همه مهمتر مردم عادی بر این باور هستن که این گفته درسته. در نتیجه نمیتونی اینجوری مدعی بشی که نمیدونم پایان سیاسی حزب ایران نوینه، بعد بیای بگی که نمیدونم چرا کسی بیاد همچین حرفی بزنه که سیر حملات و اعتراض ها بشه. چه سیری شده؟ مردم، اگر ما داریم در مورد فردای ایران صحبت میکنیم و در مورد مردم ایران داریم صحبت میکنیم، خود مردم دارن میگن شاهزاده رضا پهلوی و به خاطر گفته‌های شاهزاده رضا پهلوی بود که ما در سیرک انتخابات شرکت نکردیم. حالا یه بخشی دلیل دیگر داشتن اما بخش عظیم خاصشون این بوده. بعد اینکه بیای بگی که نمیدونم یک گروه کوچکی، ملیگرایان گروه کوچکی نیستند، یک بخش عظیمی از جامعه هستند. در خیابان‌ها نام خاندان پهلوی بوده، نام شاهزاده رضا پهلوی بوده، فریادهای رضا شاه روحت شاد بوده. در نتیجه نمیتونیم بگیم که یک گروه کوچک سیاسی از طرف دیگه نمیدونم هزینه تراشیدن برای چه هزینه‌ای از من. امید نازنین، دوست جانانه و زیبا و خوش سخن من، تو خودت در سالها و سالیان گذشته تحلیل‌های گوناگونی در رسانه‌ها داشتی، در رسانه‌های فارسی زبان سعودی داشتی. آیا تمام تحلیل‌های تو درست بوده؟ آیا من این حقو به من میدی که الان من بشینم بگم خب پس تمام تحلیل هایی، چون بخش عظیمی است اصلا تحلیل بر اساس حدس و گمانه و بخش عظیمیش نادرست هست دیگه. اطلاعات ما که نداریم، ما شهروندان عادی هستیم دیگه. گفته های شما بر اساس تحلیل دیگه، بر اساس اطلاعات نیست دیگه، چون که ما اطلاعاتی از سیستم اقتصادی و سیاسی و امنیتی جمهوری اسلامی نداریم که بیام اطلاعات در اختیار مخاطب بذاریم. ما تحلیلگر هستیم. بخش عظیمی از تحلیل های تو هم اشتباه بوده. حالا بر فرض محال ما میگیم حامد شیبانی راد هم اصلا اشتباه کرده. آیا این دلیل بر نمیدونم پایان سیاسی حزب ایران نوین میشه؟ خیر. حزب ایران نوین فقط حامد شیبانی راد نیست. هرچند که در این بخش، در این گفته حامد کاملا درست داره میگه. من بارها به حزب ایران نوین نقدهایی داشتم که در مصاحبه‌ای که با بچهای حزب ایران نوین داشتم نقدهامو خیلی صریح و محکمم بیان کردم. اما اینجا حق با حامد دیگه. مردم دارن این حرفو میزنن، نمیتونی بیای بگی که نمیدونم مردم اشتباه میکنن یا مردم حق ندارن این حرف بزنن. اون زمان نخبه و نخبه‌گری و اینجور چیزها که روشن فکران و یا نخبه ها بشینن برای مردم تصمیم بگیرن گذشته. اون تفکرات چپه. بعد باز هم تکرار میکنم، میگه نمیگید که جهان میاد میگه آقا رهبرتون کیه، اپوزیسیونتون کیه. خب الان آقا چه مشکلی داره که پشت سر شاهزاده رضا پهلوی بیسید و بعد صندوق های رأی مشخص بکنه که کت تن کیه. و اما بیام سراغ صحبت های کامبیز. این نکته بگم، پیروزی یک شخص در اپوزیسیون، بیام میگیم آقا این شخص حرفی که زده به پیروزی رسیده و سبب شده جمهوری اسلامی زمین بخوره، خیلی خوبه امید جان، خیلی زیباست. تا این که بخوایم بیایم نمیدونم نادیده بگیریم، نقش ها رو کم رنگ بکنیم و به خاطر اینکه آره گرایشات سیاسیمون چیزی دیگه است یا تفکراتمون چیزی دیگه است بیایم
نقش شاهزاده و گفته‌هاش رو بیایم نادیده بگیریم و بگیم نه همچین چیزی نبوده و کسی هم که همچین حرفی میزنه، حالا کامیز غفوری داخل صحبتاش میگه نمیدونم شامورتی بازی و فرصت طلبی و کثافتکاری. نه کامیز عزیز من، کامیز خوش قلب من، داخل این برنامه یکم چون رفیقام هستن، دوستانم هستن، ولی خب باشون مشکل دارم. از روز اولی که شروع کردم در مورد تفکرات ملی و ملی گرایانه صحبت کردن گفتم با پدرم هم تعارف ندارم سر این مسئله. اینجا هم دوستام هستن، حالا یکم مهربونتر چون رفیقم هستند، دیدگاه‌های سیاسیمون متفاوت شده، ولی قرار نیست که رفاقت هامون زیر سوال بره. کامیز قشنگ من، کامیز زیبا و خوش سخن و خوش چشم من، رنگ چشم کامیز خیلی زیباست. اومده نوشته که رأی ندادن من نه به جمهوری اسلامی است. بله، رأی ندادن خیلی ها، رأی ندادن همه نه به جمهوری اسلامی بوده. حق ندارید این نه بزرگ را به نفع هیچ فرد و گروهی مصادره بکنید. کسی مصادره نکرده، خود مردم، بخش عظیمی از مردم. کامیز بخوای میتونم از اونجایی که میدونم کار تحقیقاتی و پژوهشی رو دوست داری و روزنامه‌نگار تحقیقاتی هستی، میتونیم بریم یه پروژه رو با هم دیگه عمومی شروع بکنیم. تا 1 سال من میتونم واسه تو برنامه سازی بکنم که در مورد همین سیرک انتخابات مردم هی بیان بگن که آقا به خاطر گفته‌های شاهزاده بود یا نه دلیلی دیگر بود، به خاطر نمیدونم فلان بود و اینا. اینجوری نگاه نکنید، این واژگان رو استفاده نکن. از اونجایی که میدونم انتخاب واژگان رو میشناسید، تو کامبیز روزنامه‌نگار قدری بودی، هستی، سالها سردبیر من بودی در رسانه‌ها، با یکدیگر کار کردیم، حساسیتت نسبت به انتخاب واژگان رو میشناسم، اما نمیدونم چرا بعضی وقتها اینگونه میخوای نگاه کنی. خیلی هم دوست دارم بیای مهمان برنامه باشی، چه امید چه کامبیز، بیان با یکدیگر مناظره بکنیم، صحبت بکنیم که در مورد دیدگاهامون حرف بزنیم. به هر حال از این اختلاف نظرها میتونیم خیلی نکات رو برای مردم که آینده ساز کشور هستن و قرار فردا سر صندوق‌های رأی برن و سیاست و اون شخصیت سیاسی فردای انقلاب رو مشخص بکنند، واسه اونو بریم صحبت کنیم، روشنگری کنیم. به هر حال من آمادم، نوکرتونم هستم، رفیقم هستید، شدیداً لذت میبرم از اینکه باهاتون صحبت بکنم. در ادامه کامرز غفوری میگه تفرقه انداختن بین مخالفین رژیم را بس کنید. چه تفرقه ای کامبیز؟ وجداناً چه تفرقه ای؟ این که یک نفر شاهزاده رضا پهلوی این گونه حرفش برو داره و مردم به خاطر آقا پیشینش، به خاطر اینکه صادراتی نیست، به خاطر اینکه اپوزیسیون ساخته جمهوری اسلامی نیست، به خاطر اینکه همیشه کنار مردم بوده، همیشه پدری تلاش کرده، با همین الانم داره پدری میکنه واسه جامعه، با اره و اورو شمس کوره میگه آقا باشه من با شما وارد گفتگو میشم. چرا؟ چون فردای ایران واسم مهمه. نکنی حرفا رو کامبیز عزیز من. بعد کار سیاسی نیست، شامورتی بازی و فرصت طلبی و کثافتکاری و بس کنید. همچین چیزی نیست کامبیز. معنی واژگان شامورتی، یعنی معنی شامورتی باز رو میدونید، دغل‌باز و حامد دغل‌بازی نکرده، دروغ نگفته، ریال نکرده و حرفی که باستابی رو که از جامعه داشته بیان کرده و من هم شدیداً بر این باور هستم. میتونستم این برنامه رو خودم سولو بیام صحبت بکنم، اما ترجیح دادم اول گفته مردم داخل و خارج از ایران رو، چون داخل و خارج نداریم. اون زمان که اصلاح طلبان میادن میگفتن آقا شما خارجید حق ندارید حرف بزنید، مردم داخل، اون زمان گذشت، تموم شد رفت. مردم ایران، ملت ایران اومدن این گونه صحبت کردن. باز هم میگم آقا و خیلی تونتون بگم تایم برنامه داره زیاد میشه کامبیز جان، هم تو هم امید نازنین این فرصت واسهتون هست که بیاید صحبت بکنید. با گفتهاتون کاملا مخالفم. پهلوی ستیزی دارید میکنید، دوستتون دارم اما دارید چرند میگید، دارید چرت میگید. واقعا این حرفا شامورتی بازی و دغل‌بازی، چه دغل‌بازی؟ همچین چیزی نیست. بعد شما این که کامبیز میاد میگه که آقا حق ندارید این نهی بزرگ را به نفع فرد و گروهی مصادره کنید. نکن کامبیز، شما یک فرد، یک روزنامه‌نگار نامدار، یک روزنامه‌نگار کارکشته هستی، اما یک نفر هستی که تریبون داری. به این خاطر که تریبون داری نمیتونی بیای، این اجازه رو نداری. این اصلا میدونم انسان با شرفی هستی، میدونم انسان خوش صفت و خوش فکری هستی، این حق رو نداری کامبیز عزیز من که بیای به خاطر اینکه تریبون داری و 24 ساعت در رسانه فارسی زبان سعودی داری تحلیل میکنی، بیای بگی که آقا نه این درست نیست. تو داری از تریبونت سوء استفاده میکنی. به عنوان یک شهروند یک رأی داری و یک نظر داری. زمانی میتونی این کارو بکنی که کار میدانی کرده باشه. الان من این کار میدانی کردم، اومدم در اینستاگرام خودم این کارو کردم، گفتم آقا ملت هر کی میخواد بیاد نظرشو بده. این تعدادی که واسه من فرستادن بخش از اصلا یک نفرم نبود که بیاد بگه که نه شاهزاده نقشی نداشته. اگر بود مطمئن باش میذاشتم، با توجه به شناختی که بهم داری شک تردید نداری که این کار رو میکردم. نبود، نفرستاد. و بعد نکته بعدی که میخواستم به کامیز بگم، شما یک نفر رو هستی، تا هم گفتم خیلی شما اکثریت
ملیگرایان اکثریت هستن. کامبیز اینجوری نمیتونی بگی. تفرقه نیست. نظر و دیدگاه تو نظر و دیدگاهی مخالف نظر و دیدگاه ملیگرایان است. در نتیجه اینجوری نمیتونی بگی. برنامه رو طولانی نکنم و فکر میکنم خود مردم، کسانی که در برنامه اومدن، کل صحبت رو کردن. بیش از این زیاده گویی نکنم. لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. ملت شریف ایران، در دوبلاتون به جونم. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.